السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوش آمدین حاجیان تشنلب. اوه ماشاءالله. اینی رئیس بو هفته سالانی اولان. ایش حجامی است. ایش حضرت اخرانی. راهبلتی حضرتو. خلاص دیگه الحمدلله که روز حج با آخر رساندیم. اکثریت مردم میگن که الله هدایت بده. اولش که ما را و دیگران را خر مکه و مدینه بردن خر همو خریش میمونه. نه الحمدلله که هر حاجی که آمد که بخواه که حجش که قبول شد باید عملهایی که پیش میکرد باید اون عملها را ترک کنه. مثلا از این جمله اگر که نوزکش باشه نوزکشیش باید بس کنه، یا که سیگار کش باشه سیگار کشیشه، یا که حقارت کن باشه حقارت کنیشه. دیگه و دیگه مثلا گناه ها زیاد هستن، همین گناه ها را باید چی ترک کنه تا اینکه الله سبحانه و تعالی حج قبول کنه. یک دیم که الله سبحانه و تعالی انسان در بهترین صورت خلق کردگی است. ما حق نداریم که نسبت بندهای الله سبحانه و تعالی این گونه سخن بگیم که یعنی خر مکه و مدینه بردن همون خره. البته حیوانه که حیوان آوردی برش همون حیوان است، اما انسان ها هستن. ما وقتی که یک انسان یک کاری خیر میکنه یک اعمال خوب میکنه باید ما چیکار کنیم؟ بگیم که ماشاءالله بارک الله. اگر کاری بد کرد به حکمت الله سبحانه و تعالی میفرماید که ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظه الحسنه. شما به سوی پروردگار خود با حکمت دعوت بکنید. اگر که ما معامله خوب نمی داشتیم، اینی حاجی که بگیم یکم روز بگیم یکم روز سه روز با هم شناس شدگی هستیم، مثل یک او دادر برادر رو صحبت بگیم که ایش مثال به ایش هستیم بگیم هستیم مکتبی شناس هستیم، یعنی همچون به خاطر الله جل و مکان مقدس که معامله که خوب داریم مثل یک او دادر مثل برادر یعنی معامله خوب داریم که از هم پراکنده نیستیم. اگر اهمیت داشتیم در بسیار ویدیوهامون یک جای هستیم به خاطر که یعنی محبت الله محبت در دل انسان جا میکنه. یعنی رسول خدا صلی الله علیه و سلم میگه لا تصاحب الا مؤمنا، یعنی شما با خود دوست مگیرین مگر که مؤمن را. ولا یاکل طعامک الا تقی، یعنی طعام ترا یگان کس مگر اهل تقوا، یعنی مؤمن مسلمان که هستیم الحمدلله با هم یک جا هستیم. اگر انسانی بی نماز باشه با همراه ما مسجد نمیاد، یا که انسانی دزد باشه با همراه به کعبه نمیره، یا که انسان دیگر. المهم که یعنی من یارن در نظر دارم یعنی خلاصه میبرم که همین گونه انسان در گرد انسانی یعنی خوب نمیشه، یا که انسانی خوب با همراه انسانای بد یک جا شده نمیتوانن. خیلی در خدمت میگن او با علاو یک جا کردن نمیشه، یا که سگ با پیشک. و همون خاطر یعنی برادران دوست یعنی برادرانی که هستن به خاطر الله دوستی میکنن اونها را بتونین گم مکنین. یعنی انسانایی که هستن بعضیش فقط به خاطر ملک و مال هستن یا که به خاطر ثروتمندی حرکت کنین، هر آنچه که اونها میخوان بتشون از خودتون دورشون کنین. برای که منافق یعنی روز از روزها در خانه خودت خیانت میکنه، یا که در ملک و مال تو یا که در زن فرزند تو. به همون خاطر حرکت کنین برادران دوستی که به خاطر الله برادری میکنن، نه به خاطر مالت، نه به خاطر ثروتت، نه به خاطر عزت و برود. به همون خاطر برادرانی که دوستی هستن به خاطر الله، بگیم به خاطر این مسلم که هست بگیم مکتبی بگیم 2 سال با همراهمون یک جای کار میکردیم، یعنی ازبکستان و تاجیکستان رفتیم، قطیم اومد الحمدلله ازبکستان اومدیم. یعنی نگفتیمش که اگر میفهمید که در ازبکستان میخواست میومد نگفتیمش که به خاطر که نخزه نه، برادریمون به خاطر الله باشه. یعنی بسیار همین گونه الحمدلله برادرها است داریم که به خاطر الله هستن، یعنی نومشون نمیگیریم تو اینکه ریا نشوه، فقط یعنی سرا یعنی در مخفی دعا میکنیم در نمازام در حق برادرامون. برادرام که هستن میگم در تاجیکستان، برادرام که هستن که در روسیه، در دیگه جا برادرامون هستن، در حق اونها دعاگو هستیم. در برادرانی که بازار حاجی شریف هم سخت طلب دعا کردن براشون. بله ان شاء الله در حق اونها در نزد کعبه ان شاء الله دعاگو هستیم. و برادرایی که بگیم با ما کار میکنن الحمدلله انسانای خوب هستن، حرکت میکنیم تا اینکه تغییر بیاوریم خدمت و اونها را. خب باقی در امان الله باشین، همه انسان ها را الله سبحانه و تعالی نگهبان باشه. با دعا باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.